ها كون في المنطقة چلانا زندباد مجاهدین امارت اسلامی افغانستان. الله اکبر. زندباد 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 مجاهدین امارت اسلامی افغانستان. غم میکرد از غری دیده مرمی کوی ولی غم کوی. زندباد ملت اسلامی افغانستان. زندباد زندباد. حالا کانو احتیاط کوی کم که نیت من نیت مینونه برابر کنی. احتیاط کوی مجاهدین احتیاط کوی. مجاهدین احتیاط کوی کم شی بکیش نی. و طالبان احتیاط کوی کم شی بکیش نی. طالبانو. چلان. احتیاط کوی مینو تای مین نی. زندباد امارت اسلامی افغانستان. زندباد یو دوا دریل انجاری و تانگا دو دانه توپ داره دو سرایچه. نعره تکبیر. الله اکبر. ملنگ زندباد. ملنگان زندباد. نعره تکبیر. الله اکبر. الله اکبر. الله اکبر. زندباد امیر المؤمنین. زندباد علی قادر امیر المؤمنین ملاقات رحمان منصور. زندباد.